جلسه سومین روز حضور ما در قازده و بیس کمپ نوشاخ را ادامه میدیم. بعد از اینکه دیروز ما در بیس کمپ رسیدیم، بعد از ظهرش مقدار وسایل را هم تا ارتفاع 5100 همراه با رحیم جان حمل کردیم. شب برگشتیم در بیس کمپ و استراحت گرم و خوبی داشتیم. اکنون ساعت 5 صبح است و میبینیم که رحیم جان همراه با مرکبش در حال بازگشت به طرف قازده است و من دیگه در واقع از این به بعد کاملا تنها بودم و امروز من تصمیم گرفتم که به طرف کمپ های بالا حرکت بکنم. همطور که شما در این تصاویر میبینید، قبل از او ما یک نما یا یک ویدیوی از بیس کمپ ضبط کردیم و همطور که میبینید این سال برخلاف سالهای گذشته افراد کمی در این کوه حضور داشتند و همین خیمه بزرگ مرحوم علی اکبر سخی رو میبینید که فقط یکی از اونا که آشپزشون بود به نام رمضان اینجا هست و خیمه کوچک هم خیمه ماست. در اطراف بیس کمپ نوشته های با توجه و استفاده از سنگ‌های سفید بر روی سنگ‌های سیاه وجود داره که خاطرات افراد مهمی که در اینجا آمدن و کمپ ها یا اکسپیدیشن های بزرگ و کوچکی که بوده یادگار مانده. پولسکار، آشیا، افغان گرل اسند، غیره و ذالک پر است از این یادگاری ها. پولندی ها اینجا حضور خیلی زیاده، تقریبا همه ساله یک گروه هست. لهستانی ها اینجا میاد، روس ها و مردم های دیگه هم، افراد خیلی مشهور دیگه هم اینجا آمدن و یک جای بسیار جالب و مناسب و خاطر انگیز است. جایی است که نه باد زیاد داره، نه خطر برف کوچ و ریزش سنگ دارد و در تابستان برف ها از بالا آب میشه. بعد از ظهر ما حتی آب داریم، یعنی نیاز نیست که ما برف را آب بکنیم و نسبتا گرم و آفتابی و همراه با نما و ویوی کاملی از ریج و قله نوشاخ و یخچال قازده همینجا دیده میشه. بعد از این که این ویدیو رو گرفتیم، یکی دو ساعت وسایل خود، لباس ها و امکانات خود تنظیم کردیم. وسایل غیر ضروری رو اینجا جمع کرده یک جای محفوظ گذاشتم. بقیه وسایل رو در 2-3 تا بسته برای بردن به کمپ های بالا بسته بندی کردم که شامل خیمه و لباس خواب و عمدتاً مواد غذایی بود. با توجه به اینکه دیگه کسی نبود که وسایل با ما حمل بکنه، حملی از اینا واقعا دشوار بود. البته از بیس کمپ تا رسیدن به پای شکاف ریج که رسوبات یخچالی هست، راه گرچه شیبش زیاد نیست ولی برای دشوارای خود داره و وسایل را در یک کوله پشتی کلان حمل کردم. ولی از پای کوه به بالا واقعا این کوله پشتی سنگین بود، یک دفعه و یک پارچه برای ما امکان پذیر نبود. بنابراین ما اینا رو به چند قسمت، به 2 قسمت تقسیم کردم که یک قسمتش کوله پوشی در پشتم بود، یک قسمت دیگر را، یک بسته دیگر را همراه با یک تناب ساده ای که داشتیم بسته و در واقع بالا که میرفتم تناب حدود 20 متر بود، 20 متر بالا میرفتم و بقیه وسایل را از روی برف ها و سنگ ها طرف بالا میکشیدم که خیلی طول کشید و جنجالی بود و خسته کنم بود که اینجا شما نمای از این ارتفاع و کویلور رو میبینی یا شکاف رو. وقت ما به همین صرف شد. از نظر جیولوژیکی هم تصاویر این منطقه بیس کمپ هم جالبه. سنگای دگرگونی سری نوشاخ هست، چین و تاب و رنگارنگ و جالب می نماید. این نماها و تصاویری از قسمت بالای بیس کمپ را شما میبینید. صعود چندان زیادی نداشتم، یعنی از بیس کمپ تا آنجا حدود 1 کیلومتر را بیشتر نیست ولی اختلاف ارتفاعش زیاد است و در تمام روز حدود 400 متر بیس کمپ 4650 متر هست. من تمام روزی که تلاش کردم حدود 5350 متر به همین حدودا رفتم بالا. کشیدن وسایل بالا بردن بعض وقتا واقعا دشوار بود. یک بسته رو می بردم بالا، باز دوباره برم گشتم یا از روی برف می کشیدم.
مسیرم سنگلاخ، از اون طرف یخی، من هم کرامپونم نداشتم که از روی برف حرکت بکنم. به هر حال با سختی تمام این مسیر را طی کردم که واقعا یک روز خسته کننده و پیش از چاشت هوا نسبتا خوب بود، سایه بود، سرد بود، ولی بعد از ظهر آفتاب هم آموده بود. واقعا عرق ما رو کشید، خسته کننده و فرساینده بود. شما در اینجا بازم نمای نسبتا خوبی از این قسمت پایین ریج نوشاخ را، در قسمت های قبلی گفتم که از طرف راست و چپ این شکاف هم راه هست، ولی اینجا حدود 5000 متری هست. در ابتدای از شکاف 5200، یعنی که طرف راست سنگی و از وسط از شکاف یک نوار برفی بود. در اوایل سال در جون تمام منطقه برف پوش است، ولی در جولای آگست اغلب برفها در حال ذوب شدن است، از بین میره و فقط سنگ ها باقی میمونه که در حال ریزش است. اینا وقت برف آب میشه، سنگ ها همیشه در حال ریزش است و قسمت های بالایش هم نسبتا خطرناک است، سنگ ها کلانتر است و اگر مواظب نباشم خودت و رفیقایت با ایس سقوط از این سنگ ها در معرض خطر قرار. اینجا میبینید که یک بسته از لباس های ما روی برف است و ما تناب و نارا طرف بالا میکشیم. اینجا فکر کنم حدود 5300 متر. بعد از همین ما دیگه واقعا خسته شدیم، لباس ها و وسایل را بر روی امیر ریک ها و سنگ ها روی یک ریچ انداختم و منطقه را صاف کردم و بالاخره بعد از ساعت 5 بعد از ظهر که هوا رو به تاریکی میرفت، خیمه خود را اونجا برافراشتم و بعد از ظهر روز برف آب میشد و آب جاری وجود داشت و خوبیش این بود که ما با مشکل آب مواجه نبودیم. بعد از ظهر تونستم ظرف‌ها، دیگ خدا و بوتلایی که داشتم همه را از آب پر بکنم و شبم از گازی که داشتم تونستم برای خود آب جوش بدم و غذای مختصر تهیه بکنم. شب را هم اونجا نسبتا راحت گذراندم، هرچند که مقدار سرد بود و جای نامناسب و در مسیر شیب بود. اینجا 5 صبح است که ما دوباره از خواب بلند شدیم و تلاش کردیم که دوباره راه خود به طرف بالا ادامه بدیم و این تصویر از روز صبح روز بعد است در ارتفاع بالاتر. دیگه ما خیمه را در روز بعدی وسایل به اضافی را نبردم، بلکه فقط یک کوله پشتی همراه با مقدار مواد غذایی و آب و وسایل ضروری را گرفته و بالا حرکت کرد. این تصاویر حدود 5500 متری ریج نوشاخ است.